فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. خواهرمون رقیه از جوانرود پرسیدن که آیا سجده‌هایی که در قرآن است واجبند یا نه؟ حکمشون چیست؟ لطفاً این رو بیان بکنید. به صورت کلی سجده یکی از بهترین عبادات هست و نزدیکترین حالتی که انسان میتونه با پروردگار خودش نزدیک باشه و راز و نیاز بکنه حالت سجده هست و یکی از ابزاری هست که بیشتر از تمام موارد دیگر انسان را به بهشت برین میرساند. در روایتی هست که ربیعه ابن کعب اومدن نزد رسول الله صلی الله علیه وسلم سوال کردند که یا رسول الله من میخوام که در قیامت در بهشت در کنار شما باشم. یک خواسته بود از رسول الله صلی الله علیه وسلم. رسول خدا صلی الله علیه وسلم در پاسخ فرمودند که اعنی علی نفسک بکثرة السجود، مرا همکاری بکن با من بر علیه نفس خودت، یعنی تلاش بکن زحمت بکن با زیاد سجده کردن، یعنی زیاد نماز خوندن. به صورت کلی سجده یکی از نزدیکترین حالت هایی هست که انسان میتواند با الله متعال داشته باشد. اما درباره فضیلت این سجده هایی که در قرآن اومده که معروف هستند به سجده تلاوت که 14 مورد یا بنابر قول برخی از علما 15 مورد هستند، این حکمی که در این زمینه اومده جمهور علما معتقد هستند که اینها جزء مستحبات هستند، یعنی مستحب است یا حد اکثرش میتونیم بگیم که در واقع سنت هستند، زیرا رسول الله صلی الله علیه وسلم بر هنگامی که در وقت تلاوت به این موارد میرسیدند در واقع سجده میکردند. این قول مستحب بودن نظر جمهور علمای اهل سنت و الجماعت هست، زیرا که در روایت داریم که رسول الله صلی الله علیه وسلم وقتی که میخوندن سجده میکردند و در برخی از روایات دیگر که صحیح هم هست در زید ابن ثابت رضی الله تعالی عنه ثابت شده که میخوندند احیانا و سجده نمیکردند، فقط به خاطر این که بیان حکم باشه که این حکم رو بیان بکنه که در واقع جایز هست، واجب نیست. منتها برخی از علما هم در این زمینه حکم وجوب را قائل هستند مانند حضرت امام ابو حنیفه و رأی شیخ الاسلام ابن تیمیه هم این در مورد وجوب هست که این سجده تلاوت در واقع واجب است. اما رأی اکثر علما و جمهور اهل سنت و الجماعت این است که اینها جز موارد مستحب هستند و واجب نیستند که انسان با ترک این موارد گناهکار بشه. در مورد سجده تلاوت در روایتی از در صحیح مسلم حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه روایت میکند که در این زمینه میگه زمانی که انسان آیه سجده رو میخواند و سجده میکند شیطان میگوید که شیطان کناره میگیرد و یک به گوشه میرود اذا قرأ ابن آدم السجده فسجد، وقتی که ابن آدم آیه سجده رو میخواند و سجده میکند اعتزل الشیطان و یبکی، شیطان یک گوشه میرود و گریه میکند و میگوید یا ویلا، وای بر من، ابن آدم دستور داده شد که سجده بکنه، سجده کرد و به من دستور داده شد که سجده بکنم و من این سجده ای را نکردم. پس بنابراین این یکی از فضایلی هست که درباره سجده هست. اون کسانی که سجده میکنند خودشون در واقع متقرب میکنند به الله متعال و اون کسانی که ابا میکنند از سجده کردن اونها در واقع جزء کسانی هستند که یعنی اتباع از شیطان کردند یا حداقل از نظر ظاهری هم سو هستند با شیطان. در روایت زیادی هم داریم که در صحیح بخاری صحیح مسلم اومده که حضرت عبدالله ابن عمرو عاص رضی الله تعالی عنه روایتی رو دارن میاد که رسول الله صلی الله علیه و آله آیه سجده رو میخوندند و سجده میکردند و همه ما سجده میکردیم حتی لا یجد احدنا موضعا لجبهتی، تا اندازه‌ای که این وقتی در جمع نشسته بودن نزدیک هم بودن وقتی میخواستن سجده بکنن جایی برای سجده کردن ما نمیافتیم، یعنی اینکه همه با هم سجده میکردن. اصل بر این است که انسان در هنگام خواندن آیه سجده در واقع سجده بکند ولو اینکه در هنگام نماز باشد، اما اگر سجده نکرد گناهی را مرتکب نشده. بنابر قول جمهور علما که سجده کردن در این موارد جزء موارد مستحب هست و جزء واجبات نیست.